سلام، به یه ویدئوی دیگه خوش اومدید. توی این ویدئو قراره یه موتیف کاربردی با هم یاد بگیریم که از سایز خیلی خیلی کوچیک هم میتونید این موتیف رو در نظر بگیرین تا به سایز بزرگ یا هر سایزی که بخواین. میتونه هم براتون رو تختی بشه، هم یک موتیف کوچیک برای لباس یا هر آیتمی که مد نظرتونه. یه موتیفیه که انتها نداره، تا هر چقدر که بخواین قابل ادامه دادنه. این آموزش مو به مو جزئیات براتون توضیح دادم. اگه با نخ مرسریزه بخواین اجراش کنین یه بافت ظریف خواهید داشت و با هر نخی هم قابل اجراست. من با نخ کتان دارم میبافم و قلاب شماره 3. خودم این باف رو نچیدم که در ادامه بتونم تبدیل کنم به کوسن. اگر شما دوست دارین که نتیجه کار رو توی آموزش جداگونه نتیجه بافتش رو واسهتون توضیح بدم، حاشیه‌ها رو بهتون آموزش بدم، حتما زیر کامنت بذارین برام که بدونم که بافت کوسن هم میخواین که توی آموزش ها باشه یا نه. بریم که با هم دیگه ادامه ویدیو رو ببینیم. برای شروع نیاز به حلقه داریم که این حلقه میتونه حلقه جادویی باشه یا حلقه‌ای باشه که با زنجیره ها تشکیل شده باشه. حلقه جادویی خیلی کار براتون راحت تره و حالا نهایتش نخ رو در انتها پنهون میکنه. ببینید یه حلقه دور انگشت، خب از این قسمت قلاب رد میشه، این شست روی دوتا نخ قرار میگیره و حلقه ساخته میشه. خب این دوتا نخی که روی همدیگه هست تا انتها باید همراه من باشه، تا انتهای این حلقه. 1 2 زنجیره میگیرم، یه حلقه روی قلاب و 2 تا پایه نیمه میبافم. یک حلقه روی قلاب و 1 پایه نیمه میبافم. الان شد 3 تا پایه، یعنی به علاوه اون 2 تا زنجیری که اول گرفتم 3 تا پایه شدن. خب حلقه این نخ رو از 3 تا حلقه روی قلاب رد کردم، یه حلقه بست میزنم، 2 تا زنجیره میبافم، دوباره یه حلقه روی قلاب و از داخل این حلقه که 2 تا نخ همراه منه 3 تا پایه نیمه میبافم. ببینین پایه رو به شکلی که فقط از 2 تای اول رها میکنم، حلقه بعدی روی قلاب هست، یک حلقه روی قلاب از 2 تا فقط رها میکنم و به این شکل 1 2 3 4 تا حلقه دارم. یعنی از این بافت به بعد حلقه هایی که روی قلاب من قرار میگیره 4 تایی هن. این نخ رو از هر 4 حلقه رد میکنم. بچه ها ببینین این پایه رو که با پایه کلاسر بهش میگیم، من توی پلیلیست مدرسه قلاب بافی اگر اشتباه نکنم شماره 2 بود براتون گذاشتم و کامل مفصل توضیح دادم. اگه احساس میکنین که مشکل دارین یه سر به این پلیلیست بزنین و از اونجا با دقت بیشتر و توضیح کاملتر ببینین. 2 تا دیگه زنجیره و دوباره پایه کلاسر باید ببافم. 1 2 3 تا پایه نیمه و 1 نخ از همشون رد میشه. ما بین این پایه ها 2 تا زنجیره داره و دوباره 1 پایه کلاسر، 1 2 3 و حلقه ازشون رد میشه. خب هر 2 تا میشن 1 ضلع مربع. 4 تا دیگه بعد ببافم. در مجموع به 8 تا پایه کلاسر نیاز دارم که ما بین همشون هم 2 تا زنجیره قرار میگیره. 8 تا پایه کلاسر بافتم. حالا این حلقه رو محکم میکشم و قدری که این مرکز من کور بشه، میبینین قشنگ فیکس بشه. 1 زنجیره میگیرم برای وصل و به جای زنجیره دوم روی این کلاسر پای کوتاه میبافم. خب نخ الان وسط این
فضا قرار گرفته. 1 2 زنجیره، 1 حلقه روی قلاب و 1 پایه نیمه. حالا کلاسر 2 پایه‌ای میخوام ببافم. دیدین؟ 1 کلاسر 2 پایه‌ای. 2 تا زنجیره، فاصله، 1 حلقه روی قلاب و توی این فضا 3 تا پایه بلند کامل میبافم. 1 2 3. 2 تا زنجیره، 1 حلقه روی قلاب، توی فضای بعدی 1 کلاسر 2 تایی میبافم. خب حالا 2 تا زنجیره، دوباره توی همون فضا 1 کلاسر 2 تایی دیگه میبافم. دوباره 2 تا زنجیره و توی فضای بعدی 3 تا پایه بلند میبافم. 1 3 تا پایه بلند کامل. 2 و این پایه بلند سوم. حالا 2 تا زنجیره، توی این فضا باید کلاسر ببافم. 2 پایه‌ای، 1 2 با هم بست، 1 2 دوباره همین فضا 1 کلاسر 2 پایه‌ای، 1 2 قفل، 1 2 و توی فضای بعدی 3 تا پایه بلند کامل میبافم. 2 این 3. خب تا اینجا 3 ضلع مربع داره کامل میشه. خب این قسمت هایی که کلاسر 2 تایی داریم گوشه های مربع ما میشه. این قسمت رو هم میبافم. 1 2 توی فضای بعدی دوباره میخوام گوشه بسازم، پس کلاسر 2 تایی میبافم. قفل، 2 تا زنجیره، دوباره کلاسر 2 تایی توی این فضا، دوباره 2 تا، 3 تا پایه، دو تا زنجیره و رسیدیم به نقطه‌ای که شروع کار ما بود. این قسمت رو دقت کنین، دیگه شروع پایان هر رد شبیه هم دیگه است. اینا میشه گوشه ها، این قسمت ستایا میشه شروع ضلع مربع ما، اینا میشه گوشه ها. الان این نقطه هم گوشه، شروع یک کلاسر 2 تایی بافته بودیم و الان 2 تا زنجیره زدیم، کلاسر 2 تایی بعدیش هم باید همینجا ببافیم. این قسمت برای همه رجا مشابه و تکراریه، این قشنگ تو ذهنتون داشته باشین. حالا باید 2 تا زنجیره میزدیم، به این وصل میکردیم، ولی 1 زنجیره میزنیم با پای کوتاه وصل میکنیم که دوباره این خط وسط موتیفمون بیفته. خب این از این. دوباره 2 تا زنجیره، یه حلقه رو قلاب، نیمه میبافم، 2 تا رو یکی میکنم. خب حالا قفل، 2 تا زنجیره و برای رج سوم یه حلقه روی قلاب،
توی این فضا 2 تا پایه بلند کامل میبافم. دقت کنین، کلاسه رو بافتیم، کلاسه اولی رو بافتیم، توی فضا 2 تا پایه بلند بافتم کامل و روی این 3 تا هم میخوام پایه بلند کامل ببافم. 1 2 3. 2 تا هم توی این فضا میبافم. 1 2. 2 تا زنجیره و توی فضای مابین کلاسر رج قبل دوباره همون باف رو تکرار میکنم، یعنی یک کلاسر 2 تایی قفل، 2 تا زنجیره حلقه رو قلاب، همون فضا یک کلاسر 2 تایی دیگه میبافم. یک قفل، دوباره 2 تا زنجیره و الان بافتی که این قسمت انجام داده بودم و برای این قسمت تکرار و برای این قسمت تکرار، این قسمت هم تکرار. وصل این قسمت شبیه رج قبله. یک بار انجام میدم. 2 تا زنجیره گرفتم. توی این فضا 2 تا پایه بلند کامل، 3 تا پایه بلند کامل روی پایه های رج قبل، 2 تا پایه بلند کامل توی فضای کنار، دوباره 2 تا زنجیره برای ساختن فضا و کلاسر برای ساختن گوشه ها. قفل 2 تا توی همون فضا، مجدد کلاسر، قفل و رج بعد رو شروع میکنه. ببینین تا اینجا به این شکل در اومد. من این رج رو تا انتها ببافم، برسم به این نقطه، مثل رج قبل وصل میکنم و رج بعد رو برای شما توضیح بدم. خب این رج رو کامل بافتم، کلاسر اول گوشه رو بافتم، دقیقا گفتم مثل این قسمته، هیچ تفاوتی نداره. میتونیم ویدیو رو بزنین یه ذره عقب‌تر و این قسمت رو مجدد ببینیم، وگرنه ویدیو خیلی طولانی میشه. خب 2 تا زنجیره میبافم. ما این 2 تا زنجیره رو همیشه برای فاصله سازی، ایجاد فضا انجام میدیم. یه حلقه روی قلاب، 2 تا پایه توی فضا میبافم و روی تک تک این پایه ها پایه میبافم. این آموزش شما میتونید ازش استفاده کنین و خیلی آیتم های مختلفی رو باهاش اجرا کنین. من یک کیف رافیا بافتم که از موتیف مربع استفاده شده و همونجا هم توضیح داده بودم که میتونین جایگزین اون موتیف های دیگه ای رو قرار بدین که این موتیفی که الان امروز داریم با هم دیگه کار میکنیم جایگزین خیلی قشنگ و خوبیه برای این کیف. لینکش رو این بالا براتون میذارم و توی قسمت دیسکریپشن هم اضافه میکنم و میتونین ازش استفاده کنین و صاحب یک کیف خیلی بانمک و یونیک بشید که خیلی جذاب میشه. حتی از این پترن شما میتونین برای شال مبل، برای کوسن، برای پتو، برای لباس یا هر آیتم دیگه‌ای که میخواین استفاده کنین. بچه ببینید من این قسمت گوشه سازی رو دیگه نیومدم توضیح بدم. دقت کنین فقط تکراره. این نقطه 2 تا پایه اضافه کردم، این نقطه 2 تا پایه اضافه کردم، باقی پایه ها رو پایه ها بافتم. ببینین اگر احساس میکنین گم میکنین شروع کار رو،
این نقطه برای خودتون مارکر بذارین. همیشه وقتی میبافین، الان بهتون نشون میدم، مثلا هر وقت که بافتین این قسمت برای خودتون مارکر بذارین، بدونین که شروع رج شماست. خب این کار باعث میشه شما پایه شروع رو بتونین تشخیص بدین. حالا من چون حفظ هستم و دیگه تو نگاه میتونم تشخیص بدم، نیاز ندارم. شمایی که نیاز نداریم، حالا این حرکت مهم نیست، اما اگر احساس میکنین همش گم میکنین، شروع رج رو برای خودتون علامت بذارین. خب این از این. بچه ها دیدین؟ الان من دوباره 2 تا زنجیره میبافم توی این فضا، 2 تا پایه میبافم، روی پایه ها پایه، توی این قسمت هم 2 تا پایه. بشمارید توی این رج باید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تا پایه داشته باشیم. هر رج تعداد پایه هایی که باید باشه رو بشمارید. رج قبل باید 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه داشته باشین. رج قبل ترش 3 تا، 3 7 11. خب تا این قسمت بشمارین که تعداد پایه ها کم و زیاد نشده باشه و بافتتون خراب نشه. من این کار رو تکرار میکنم، میبافم، میرسم این نقطه. کاری که این قسمت انجام دادم و دوباره تکرار میکنم و میریم برای رج بعد که رج مهمیه. خب بچه ببینین الان به این رج خوب دقت کنین. تا اینجا که یه موتیف خیلی ساده داشتیم، ولی از این به بعد میخوایم این طرح رو جوری پیاده سازی کنیم که این قسمت ها دیگه لوزی شکل بگیره و هی لوزیات توی هر رج اضافه بشه و پترنی که میخوایم تشکیل بشه. این علامت رو گذاشتم که شما تشخیص بدین که من شروع رج من از کجاست و اینکه باف به چه شکلیه. ببینین کلاسر اول رو بافتم، 2 تا زنجیره زدم و الان یه حلقه روی قلاب گرفتم. این رج خوب دقت کنیم. به جای 2 تا پایه توی این فضا 3 تا پایه میبافم. 1 2 3 تا پایه بلند کامل. دلیلش چیه؟ چون هر لوزی ما 3 تا پایه شروع داره. خب به خاطر همین به جای 2 تا 3 تا بافتم. حالا 2 تا زنجیره میبافم که فضا ایجاد کنم. پس به نسبت همین 2 تا زنجیره 2 تا پایه از پایین رو رها میکنم. یه حلقه رو قلاب، 1 2 3 روی سومی پایه بلند میبافم و این پایه بلند بافتن رو تا 2 تا پایه مونده به آخری ادامه میدم. در اصل باید تعدادش به اندازی این رج بشه. این رج 7 تا بود، پس 7 تا پایه بلند میبافم. خب 7 تا که ببافم 2 تا میمونه. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 1 2. یه حلقه روی قلاب توی این فضا 3 تا پایه بلند میبافم. 2 3. حالا دوباره 2 تا زنجیره و کلاسر گوشه. دیدین؟ دیگه بقیه رو فکر کنم حدس بزنین که توی این رج باید چی کار کنیم. دیگه باقی پایه ها مثل هم دیگه است. خب 2 تا زنجیره و 3 تا پایه کامل این فضا. خب این کار رو هم ادامه بدم. دیدین؟ تا اینجا به این شکل شد. این رج رو ببافم کامل برسم به رج بعد که رج بعد رو هم براتون توضیح بدم. بچه ها نگاه کنین، الان این قسمت به این شکل رسیدیم. خب میبینین هر سمت 2 تا پایه برای لوزی جدید داریم. این لوزی هم این رج کامل میشه دیگه. خب کلاسر اول رو بافتم، 2 تا زنجیره بافتم.
توی این فضا بازم مثل قبل، یعنی تکرار این قسمته. خب 2 تا پایه می بافم. فقط یک بار که میخوام لوزی رو اضافه کنم میام 3 تایی می بافم. خب الان 2 تا می بافم. 2 تا پایه، 1، 2 تا کامل. حالا روی این 3 تا پایه می بافم. توی فضا هم 2 تا پایه می بافم. بشمارم میشه 7 تا پایه. پس فضا می سازم. 2 تا زنجیره، یه حلقه رو قلاب، 2 تا پایه رها، پایه سوم یه پایه بلند می بافم. این قسمت 7 تا بود. این رج برای این لوزی باید 3 تا پایه داشته باشم. پس 2 تا پایه بعدی رو می بافم. چون 3 تا فضا میدم. ببینید از این سمت 2 تا پایه باید داشته باشین، از این سمت هم باید 2 تا پایه داشته باشین. خب این لوزی تکمیل میشه و توی فضا دوباره 2 تا پایه، 3 تا پایه روی پایه رج قبل. خب 2 تا پایه توی فضا و فضای گوشه. دیدین تا اینجا یه لوزی کامل شد. 2 تا لوزی داره اضافه میشه. این قسمت توی این فضا کلاسر می بافم. 1 2 فضا، 1 2 کلاسر. دوباره فضا می سازم و تو فضای رج قبل 2 تا پایه همینو تکرار می کنم. ببین الان این رج به این شکل در اومد. خب میبینین؟ اینو کامل ببافم. رج بعد رو با هم ببینیم که باید چی کار کنیم. خب بچه ها ببینید این رج هم رج مهمیه و چیز جدیدی داریم توش. ولی از این رج به بعد دیگه تکرار رجای قبلی. حالا براتون توضیح میدم. این رج هم این علامت رو هم براتون بذارم که شما شروع کار رو تشخیص بدین از کجاست تو دستم. ببینین الان 7 تایی رو بافتیم، باید 11 تایی رو ببافیم برای لوزی اول. پس چی؟ هنوز مرحله هستیم که 2 تا زنجیره زدیم، باید توی این فضا 2 تا پایه بلند ببافیم فقط. خب الان روی این پایه ها پایه می بافم و 2 تا هم تو فضای بعدی پایه اضافه می کنم که میشه 11 تا پایه و این لوزی من هم شکل میگیره. بچه این پترن یه پترن همه کاره باحاله. اصلا باش میتونه خیلی چیزا ببافین. حالا من سعی میکنم در ادامه بافتای متنوعی رو ازش نشون بدم. همراه کانال من باشید. اگر هنوز سابسکرایب نکردین این کار انجام بدید. زنگوله پیج رو حتما روشن کنید اگر هنوز روشن نکردید که از اولین بافتا با خبر بشین. بافتا دنباله دارن، توش پر نکته است. حتی اگر قرار نیست ببافین پیشنهاد میکنم حتما ویدیو رو نگاه کنین، چون توی هر باف یک لمی، یک قلقی رو برای حرفه‌ای تر بودن، برای راحت تر بودن بهتون آموزش میدم. ببینین الان 11 تا رو که بافتم، این لوزی تکمیل شده. این لوزی هنوز در حال بافت. 11 تاش کامل شد و فضا بدم که با لوزی بعدی فاصله بیفته. 2 تا زنجیره میزنم و از این 3 تایی کامل میگذرم. خب هیچ چیزی نمیبافم. این لوزی کامل شده. توی فضا فقط 2 تا پایه میبافم و این 11 تا رو کامل میکنم. یعنی 2 تاشو که بافتم
7 تا و 2 تای این سمت رو هم میبافم. آموزش ها سعی میکنم که دنباله دار باشن و شما به راحتی بتونین در نهایت بافتای خیلی کاربردی و مفیدی رو در نهایت داشته باشن و پیشنهاد میکنم ویدیوها رو دنبال کنین که هر سری چیز جدیدی رو خودم هم یاد گرفتم بهتون حتما آموزش میدم. خب این 11 تا هم کامل شد. ببینین چقدر خوشگل میشه. دیدید؟ از این به بعد دیگه تکرار. الان 2 تا زنجیره رو میبافم و کلاسر گوشه. خب بچه توضیحای منو دقت کنین، همین باعث میشه که اصلا متوجه بشین چه پایه‌ای رو کجا برای چی دارین میبافین. خیلی مهمه تا اینکه فقط توتیوار بهتون بگم که اینجا 2 تا دونه بزن، اینجا یه دونه بزن و ندونین که اصلا این دونه ها برای چیه. رج بعد رو هم براتون توضیح میدم و از این به بعد دیگه کاملا تکراریه. خب یعنی تا هر قسمتی که بخواین میتونین ادامه بدین و تا هر جایی هم که بخواین دیگه از اون به بعدش رو میتونین قطع کنین، ادامه ندید. یعنی هر سایزی که بخواین قابل اجراست و میتونین ادامه بدین. ببینید بعد از این که لوزی های نصف نیمه شما به مرحله 11 تا رسید، وقتشه که تو فضاهای خالی که داریم باز پایه لوزی بعد رو ایجاد کنیم. یعنی برای شروع به جای 2 تا پایه، 2 تا زنجیره که زدیم، به جای 2 تا پایه 3 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3. دوباره فضا میدیم 2 تا از پایین رها میکنیم و 11 تا رو تبدیل به 7 تا پایه میکنیم. خب این موتیف تا هر رج که بخواین، تا هر اندازه و سایز قابل اجراست. واسه همین میگم این موتیف به تنهایی میتونه رو تختی باشه، رو مبلی باشه، میتونه لباس باشه، میتونه طرح کیف باشه یا هر کاربرد دیگه‌ای که بخواین میتونه تبدیل بشه. خب 2 تا ببین این قسمت ما بین 2 تا لوزی وقتی میخوایم بیس یه لوزی دیگر رو بدیم، دوباره بعد فضا بدیم و توی این فضا 3 تا پایه ببافیم. پس این رجیه که شما باید به جای 2 تا پایه 3 تا پایه ببافین توی فضاها. خب و همینطور 11 تایی ها تبدیل به 7 تایی ها بشن. این از این. خب دوباره فضا 2 تا از پایین رها کردم، توی این گوشه هم 3 تا پایه می بافم و دوباره 2 تا فضا برای ایجاد گوشه. توی فضای 2 تا کلاسر رج قبل مجدد مابینش 2 تا کلاسر با 2 زنجیره مابین می بافم. خب اینم از این موتیف با نمکمون. این رجم باید کامل کنم و دیگه از این به بعد دیگه فقط تکراره. میتونین بزنین ویدیو رو از قبل بشه نگاه کنین که این قسمت دیگه باز چی کار کردیم. تکرار همین مرحله است. این از این. امیدوارم که از این ویدیو راضی باشید و براتون مفید باشه. پیشنهاد میکنم حتما کیف رو ببینین. شاید از این موتیف بخواین کیف ببافین یا اگر دوست داشتین که این موتیف رو تبدیل به کوسن کنم حتما اینزی بر من کامنت بذارین. خدا نگهدار.